ستار با دخترم باش ازدواج کرده. شاهمیر، من نمیفهمم داداش ستار چرا این کار کرد؟ من که از اول گفتم که پای یکی دیگه در میونه. اون دختری که خیلی با کلاس و مغرور و افاده‌ای بود، آخه چطوری از این خوشش اومده؟ حالا که همون دختری با کلاس و مغرور شوهرمو ازم گرفته. آخ عابده، 100 بار بهت گفتم مراقبش باش، ولی به حرفم گوش ندادی دختر. من چه میدونستم؟ فکر میکردم تمام عمرش خدا رو شکر میکنه که شما منو بهش دادین. اون بی غیرت از پشت بهت خنجر زد. چرا مامان؟ چرا منو دادی به این؟ چرا دادین به این آدم؟ چرا با دست خودت زندگیمو تباه کردی؟ چرا منو دادی به اون آدم بی سواد و احمق و زشت؟ مگه اون کیه که اینجوری دور برش داشته؟ چرا منو دادی بهش؟ چرا تنها ولم کرد و رفت؟ آزرا پاشو آب بخور. من بچه‌تو اذیت نکردم، فقط داشتم نازش میکردم. اگه بچه داشتم حتما شبیه اون میشد. آزرا منم خضر، پاشو آب بخور. من فکر کردم شاه میره، فکر کردم اومده سرم داد بزنه. بیا آب بخور. هر بار مریض میشم فکر میکنم میمیرم، ولی مرگ هم درست مثل عشق ازم فرار میکنه. من شاهمیر رو طلاق میدم. اون تو رو طلاق داد؟ شاهمیر نه، من اونو طلاق دادم. همیشه مردا زنا رو طلاق میدن، این دفعه زن طلاق داده. ولی این طلاق نمیشه. طلاق دل همین جوریه. تو بازم برمیگردی پیشش. نه، اون اولا خیلی عاشقم بود، الان فقط به خاطر حرف مردم نگهم داشته. ولی دیگه بهش نیاز ندارم. من عشق میخوام، نه صدقه. هرچی شده خیلی اشتباهه. ولی شاهمیر، خوشت بیاد یا نه؟ نباید با دامادتون مثل نوکر رفتار کنی. آره راست میگی، راست میگی. اما آخه فقط تقصیر مامانه. عروساش هر کاری بکنن سریع بهش برمیخوره. حساب همه چیزو همه کسا ازش میپرسه و هر جور دلش بخواد باشون رفتار میکنه. ولی وقتی پای دخترش وسط باشه اونا رو بیگناه جلوه میده. این طرز فکر آخه میگه داماد باید زشت باشه که به پات بمونه. الان برعکسش بهش ثابت شد. یعنی کیه؟ آره صدای ماشینه. ببینم کیه. آره برو.
دماسنجم که نداری. چی کار کنم؟ پس یه کاری کن. این قرصو بخور. چیزی خوردی؟ چرا نخوردی؟ خب اینا چطوری باید اثر کنن؟ پشت سرت یه دونه بیسکویته، میشه بهم بدیش؟ چطوری اومدی؟ خب مثل همیشه. هرچند برام مهم نیست اون چه فکری میکنه. یه بار دیگه هم فکر کن. اگه واقعا اونو از قلبت بیرون کردی، من پشتت وایسادم و تا آخرشم باهاتم. بهت قول میدم. و اگه بگم که واقعا برام فرقی نداره چی؟ اون وقت برای منم هیچ فرقی نداره. الو؟ بذار بیاد، برام مهم نیست. الان میاد، برو. آسرا، ببینم این کی بود؟ هیچ کس. زن داداش، کی اومدی؟ من دارم ازت میپرسم اون کی بود؟ داداش خبر میدادین میومدم فرودگاه دنبالتون. راستش تعطیلات شروع شد. منم فکر کردم مامان دلتنگه. گفتم پاشم بیام اینجا. مامان بیمارستان دیگه. شما در مورد آبجی آبده چیزی نمیدونین؟ نه. چه اتفاقی افتاده؟ حالش خوبه؟ مامان هیچی بهتون نگفته؟ فقط صبح باش حرف زدم، همون وقتی که دختر آبجی آبده به دنیا آمده بود. همون موقع داداش ستار طلاقش داد. من که از همون اول بهت گفته بودم آزرا، هر چی تو مظلوم باشی و تحمل کنی، اینا بیشتر بهت ظلم میکنن. من نمیدونم باید چی کار کنم. کجا برم؟ از کی کمک بخوام؟ این فرشته در لباس انسان کی بود؟ ممکنه واسه کمک به تو اومده باشه؟ زن داداش چی میگی؟ من دارم حرف حساب میزنم. اگه یه تکیه‌گاه محکم پیدا شد و به طرف دست دراز کرد، اون وقت تو هم باید دست اونو بگیری. نه من همچین چیزی نمیخوام. این کارو نمیکنم. مردم که در هر صورت حرف در میارن، ولی نمیخوام شاهمیر بگه که هر کاری با هم کرده حقم بوده. آخه کدوم مردم، کدوم شاهمیر؟ این دوتا اسمی که گفتی هیچ کدومش همدم تنهایی تو نمیشن آزرا.
ببینم به خاطر اینا یه همچین آدمی رو از دست میدی؟ اینا به جز غم و غصه و تنهایی هیچی بهت ندادن. مگه چند وقت از ازدواج دومم گذشته که تو واسه خودت عشق جدید پیدا کردی؟ چیه؟ تو دیوونه شدی؟ میخوای سرتو به باد بدی؟ با این حماقتت ممکنه خون به پا بشه داداش. داری میخندی؟ خل شدی؟ بی توجهیشو نمیتونی تحمل کنی؟ دقیقاً برعکس، اون به هم توجه میکنه. فقط دعا کن داداش. شنیدی این شوهر آبجیا بده اونو طلاق داده؟ البته حقش بود با اون اخلاق و رفتارش. قیافه ستایشون دیدنی بود. فکر کردن هرچی بخوان همون میشه. چه کارایی که با شما نکردن. خدا بهشون نشون داد تا بچهش به دنیا اومد مهر طلاق خورد روی پیشونیش. الان کجای این اتفاق خوشحالی داره؟ چرا؟ حقشون نبود که اینجوری مجازات بشن؟ کی به شما حق قضاوت داده؟ من شنیده بودم اینا باهاتون رفتار خیلی بدی داشتن. این یه مسئله‌ایه که بین من و اوناست. هر جایی هم که حرف از رفتار ظالمانه باشه شما حرف اولو میزنید، چون که رفتار آزرا با شماها خوب بود ولی بهش خیانت کردید. ولی شاه میرم. بس دیگه، ول کنین که چی شده و کی مقصره. من اصلا دنبال این حرف و حدیثا نیستم. میدونی مشکل ما اینه که همیشه بدی دیگران رو میبینیم اما به رفتارمون فکر نمی کنیم که اینم از بدشانسی ماست. من از اون آدما نیستم که به خاطر خوشخدمتی و چاپلوسی بذارم حقم ضایع بشه. در ضمن من و شما نمیتونیم با هم دوست باشیم. الکی وقتتون رو تلف نکنیم. منم علاقه‌ای ندارم که با شما دوست بشم، اما یه چیزی رو باید بهتون بگم. وقتی اینقدر ادعای انصاف دارین پس چرا پسر یه مادر بیوه رو با خودتون بردین دبی؟ همین پاکستان بمونین و باهاش زندگی کنین. اولا من تو این خونه موندم و تلاش کردم که اونا از رفتارم راضی باشن. عروس بزرگم، خونه جدا حقم بود. دوم این مسئله اینه که این وظیفه پسر خانواده است که مراقب و مواظب خواهر و مادرش باشه. هر طور خودش میدونه این وظیفه عروس نیست. و سوماً درسته که من هیچ رابطه‌ای با اینا نداشتم ولی شوهرم ساعتها با مادرش حرف میزد و از حال و احوالشون با خبر بود. اینکه ماهانه چقدر براشون میفرستاد مسئله‌ایه که بین خودشونه. مشکل من با اونا فقط سر بی احترامی بود و درخواست من فکر نمی کنم توقع بی جایی بوده باشه. الان که ازشون دورین گفتن این حرف آسونه. اگه راست میگین برگردین. مونا بیا صبونتو بخور. چایی خوردم. گرسنه نیستم.
از مسکان ناراحتی چرا سر منو صبونه خالی میکنی؟ زن دوم بودن انگار گناه بزرگیه. تو سرنوشتت حقارت نوشتن. گاهی حسرت اون همدردی رو میخورم که مردم با اسرا میکنن. پس برای تو عشق من کافی نیست؟ گاهی تنها یه عشق کافی نیست. گاهی محبت و همدلی اطرافیانم مهمه. واقعا؟ ولی برای من عشق تو کافیه. واسه همین میری دست اونو میگیری و از پارک میاریش. اون میخواد بچه تو رو بکشه و تو منو ساکت میکنی. مونا لطفاً، چند بار بهت گفتم آزرا اونجوری نیست که تو فکر میکنی. سوء تفاهم شده. الان کم ذهن خودم درگیره که تو هم آخه نمیدونم تو چرا هیچ وقت منو درک نمی‌کنی. چرا؟ چی شده؟ هیچی. فقط اینو میدونم که باید با آزرا مهربون باشیم، چون مسئول تنهایی اون منم. پس خودم من باید مراقبش باشم. حداقل بگو که تو چه احساسی بهش داری؟ این احساسو دارم که نباید بیشتر از این بهش ظلم کنیم. همین. بفرما. مگه چه ظلمی در حقش کردیم؟ مونا چیزیو که باید میگفتم و میفهموندم بهت گفتم. یه چیز دیگرم فراموش نکن. من هیچ وقت آزرا رو ول نمی‌کنم. هیچ وقت. تو و سعد زندگی من این، ولی آزرا هم همین حقو داره. بیشتر از این بهش ظلم نمی‌کنم. امیدوارم که درکم کنی. مشخصه. من دوستت دارم. پس هر چی بخوای همون میشه. من برم. ممنون. خداحافظ. یه چیز دیگرم فراموش نکن. من هیچ وقت آزرا رو ول نمی‌کنم. هیچ وقت. چه عجب جلو آینه وایسادی. فکر می کردم که این زن چه روزایی که نداشته، این چشما چه چیزایی که ندیدن، این گوشا چه چیزایی که نشنیدن. این زن همیشه سکوت کرده. و این موها که دست نوازشی روش کشیده نشده. ای بابا، خدا رو شکر بهتری، ولی این عذابو هنوز داری احساس میکنی. چطور احساس نکنم؟ با تمام قلب و روحم احساسش میکنم. پس عذاب دادن به خودتو تمومش کن.
امروز حرفای خیلی عجیبی میزنی. به نظرت دوست داره؟ اگه داشت که با مونا عروسی نمی کرد. در مورد خضر حرف میزنم. نمیدونم. شاید داره. تو مطمئنی؟ کسی که عاشق شده باشه عاشقای دیگر رو میشناسه. پس بهت ابراز علاقه کرده. نشون داده. عشق همینه. وگرنه دوست دارم و هر کسی میگه. اون مرد غریبه است. نسبتی با هم نداره. باهاش نسبت پیدا کن. یادته؟ یه شعری و همیشه برام میخوندی. جز دستان تو چه کسی خواهد نوشت؟ سرنوشته این زن خسته غمگین را. من نمیتونم، حتی بهش فکرم نمی کنم. الان بهش فکر کن. کجا اومد؟ اگه شاهمیر به این بهانه دوباره باز را نزدیک بشه، این همون چیزیه که ازش میترسیدم و خواب خوشو ازم گرفته بود. ولی سعد بزرگترین برگ برندمه. من مادر بچه شاهمیرم، ولی آسرا اون هیچی نداره. اما تو این دنیا همه چیز ممکنه. اگه به گفته آسرا شاهمیر بچه‌مو ازم بگیره و منو طلاق بده چی؟ بعدش چی کار کنم؟ من یادمه شاهمیر چقدر دیوونه آسرا بود. میگن مردا عشق اولشون رو فراموش نمی کنن. اگه دوباره عشقش به آسرا شعله ور بشه، من چطوری میتونم جلوشو بگیرم؟ نه آسرا، حالا که این اتفاق افتاده، من با وجود سرزنش همه شاهمیر رو به دست آوردم. دیگه نمیذارم که ازم بگیریش. این دفعه من باید برنده شم، به خاطر خودم و به خاطر پسرم. خدایا، هر مشکلی که داشتم از تو کمک خواستم. هر ناراحتی که داشتم از تو گله و شکایت کردم. ولی دیگه به اندازه کافی آزمایش شدم که الان توی دلم صبر عجیبی دارم. چه روزایی که واسه برگشتن شاهمیر اشک ریختم و التماست کردم. ولی وقتی دیروز بهم گفت که منو ول نمی کنه و به خاطرم هر کاری میکنه، نمیدونم چرا اصلاً برام مهم نبود. ولی از یه چیزی خیلی ناراحتم. شاهمیر که میخواست ازدواج کنه، چرا منو فریب داد؟ چرا با دوستم بهم خیانت کرد؟ خدایا، بهم صبر بده، بهم نیرو بده، کمکم کن که قوی باشم. خدایا،
یه راهی به هم نشون بده که آخرش آرامش و خوشبختی باشه. اگه از اینجا رفتم توی یه جای قشنگ، توی دل طبیعت خونه میگیرم. یه جایی که پر از آرامش باشه و صدای پرنده ها رو بشنوم. هرچی که میخواد بشه، ولی آزرا رو راضی میکنم که با من بیاد. اینجا چی کار مبارک میکنی؟ باشه داداش. چی شده؟ ویزات در اومده؟ نه برای من نه، برای تو. خدا صدای خاله رو شنید داداش. چی؟ ویزام اومد؟ آره، یه اتفاق جالب دیگه هم افتاده. چه اتفاقی؟ بیا بریم داخل حرف بزنیم. بیا. از بالا اومدی؟ آزرا بهت تیکه انداخت و راحت شد؟ من میدونستم که میگه طلاق آبجی آبده تاوان ظلمیه که در حقش کردیم. از دست این زن من که تمام شب نخوابیدم از فکر اینکه آبجی آبده حالش خوب نیست. دلم شور میزد. آزرا چی گفت؟ گفت حالا که آبجی آبده طلاق گرفته فهمیدین درد خونه خراب شدن چیه؟ در صورتی که شاهمیر هیچ کاری باش نکرده و نمیکنه. فقط آزرا به مظلوم بودن عادت کرده. تو خودتو ناراحت نکن. اون درست میگه. ماها باید کنارش میموندیم. اگه درکش میکردیم این بلاها سرمون نمیومد. تقصیر ماه. راستشو بگو، تو مطمئنی دیگه؟ آره بابا، من مستقیم از سفارت اومدم که این خبر خوشو بهت بدم. بگم ویزات اوکی شده. راستش مامان زنگ زده بود بهم. گفت ماشین اکبر ترور شده. هر سه برادرها با 2 محافظشون با هم بودن. همه با هم دیگه. جوری بهشون حمله شده که در جا کشته شدن. خدای من، راست میگن. وقتی که ما رو امتحان میکنی از هر طرف بلا میرسه. وقتی هم که تموم میشه همه چی با هم درست میشه. پس تو آماده رفتن باش. قضیه اکبر دیگه تموم شد. فکر کن از این به بعد باید چی کار کنی. فکر کردم. فکر کردی؟ اول به مامان میگم بیاد چند روز اینجا بمونه و احساس منو به اون دختر دیوونه بفهمونه. اونو راضی کنه که هیچ کس به اندازه خضر دوستش نداره، نمیتونه خوشحالش کنه. من باید اونو از دست این آدما نجاتش بدم. چی میگی داداش؟ آره، اگه فوری طلاق بگیره منم تا تموم شدن عده‌اش منتظر میمونم. بعدم عقدش میکنم و میبرمش پیش مامان.
هرگز نمیتونم بین این ظالما ولش کنم. اون که بهت جواب رد داده، چطوری راضیش کنی؟ اینو بذار به عهده من و مامان. یه جوری راضیش میکنی. سلام. اینا چی هن مونا؟ همونی که تو میخواستی. من چی میخواستم؟ همین که بریم خونه خودمون زندگی کنیم. فکر کنم الان وقتشه. چطور میتونیم بریم اونجا؟ وقتی آبجی آبده توی این وضعیته. واسه همین میگم مسکان اومده تو اتاق خودش، هنام که تو اتاق مامانته. آبجی آبده با بچه‌هاش کجا بمونن؟ بچه‌ها کوچیکن، جای زیادی لازم دارن. آره اینو که درست میگی، اما تا وقتی داداش شاهنواز اینجاست نگرانی اینو نداریم که مردی توی خونه نیست. یه کاری میکنیم. سعد و ماهی رو هر روز صبح میاریم اینجا و میریم سر کار، از بر میگردیم اینجا، فقط شبا میریم خونمون. اگرم دوست نداری خب ماهی و سعد رو میذاریم خونه. بعد از کار مستقیم میرم خونه و سعد رو حاضر میکنیم و تو که برگشتی با هم میایم اینجا. ببین بچه ها فقط میومدن دیدن مادر بزرگشون، ولی الان که نمیتونن همش روی زمین بخوابن که باید اتاقو بدیم با آبجی آبده. درست میگی. خیلی خوب، یه چند دقیقه دیگه میریم. بگو کمکت کنه وسایل رو ببریم بیرون. من لباس عوض کنم، زود میام پایین.